اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. دوستای گلی وقت ما در BMC اسپیتال موجود هستم. اینجا یک فرد قوم که بسیار سخت مریض است و واحد کفیل خانه خویه دیگه احتیاجی تمام شمور ضرورت داره. بچهش موجود است، باقی گبار بچهش که شما میزنه گوش کنیم. دوستا اینا بچه زی فرد قوم است که مریض، نامش نجیب. نجیب برار بگین که قوم چیز گبز دارین؟ والا قوم میگم درم دیگه که بابا مریض زیاد 45 روز میشه اینجا. 45 روز میشه بعد تستای زیر مو تست کردیم که سر زی دانه سرش دانه مو برشن میره. این آقا خان از آقا خان تستایش با یکی کدام دانه دیگه نالی 9 روپیه خرچه می دیگه. یه خودش هم 12 13 نفر آیال کارگر خانه من دکان داشت. حال دکانش هم 45 روز میشه بنده. دکانی چی داره نجیب؟ دکان اسکروچی داره. سکاروچی؟ خب خودم که هستم جدایم خانیم. خب آن خانیم جدایه دیگه. من بگم میتر مسئله است. از خما خواهیش نم که هرچند زودتر میشه هرچند کمک کرد. آن خدای واسه تو نیکی. ما بگم هرچند کمک کرد دیگه میرسه دیگه. تمام تستای اکسره سرش کردی دیگه تمام شی. بگم این دانه دستش دانه ولی رگم رگ گرفته حالی نان مان خوردن نمیتونه. 45 روز میشه التینه. یعنی دانه دستش. این تمام تستا رو این مشکلی دیگه المنتظر کمکی کرد که کمک کنه تا کمی اپریشن شه انشالله. انشالله قومای گل اینا بوده که بچه زی مریضی فرد قوم احتیاج ده کمک شمور داره. تمام مخیر از راد قوم را گزارش منم که کدزی فرد قوم هرچند زود هرچند زیاد کمک میتونین کنین تا که علاج زی ده بهتر طریقه شونه و اینا واپس دکان خواست کنه تا که خانه چلانده بیتنه. شما یکو کانتکت نمبرم بگین که مردم که شما دایرکت رابطه کنه. تلفن نمبر خو بگین. تلفن نمبر